خب بعد از این همه حرفای خوب شنیدن و با خستگی کار من خیلی دشوار شده. لذا بعضی مطالبی که تکراری هست من حذف میکنم. مقدمه‌ای که داشتم درباره ضرورت و رویکرد انسان معاصر در جهان مدرن به معنویت، اون رو حذف میکنم. من در این مقدمه اشاره کردم به 4 بحرانی که در جهان صنعتی پیش آمده است: بحران معنوی، بحران روانی، بحران محیط زیست، بحران ناامنی، محصول دنیای صنعتی، دنیای مادی و دنیای مدرن هست. در این مقدمه بر این اعتقاد اصرار کردم که راه نجات بشر امروز از 4 بحران یاد شده پناه بردن به معنویت است که ادیان می توانند راهنمای بشر بشن و انسان را در این زمینه مدد برسانند. اما رویکرد به معنویت چگونه و از کجا باید آغاز شود؟ این سیر از طبیعت و از جهان ماده به ماورای طبیعت و جهان معنویت چگونه باید باشد؟ می‌دانیم که جهان طبیعت از یک هارمونی و هماهنگی و نظم طبیعی برخوردار است. این جنگل، دریا، دشت، دمن دارای رمز و راز و پیوندی معنوی هست، پیوندی با یک وجود متعالی که خالق جهان هستی هست. پس همه چیز دارای معناست، هیچ چیز بیهوده نیست. هر چه هست جلوه‌ای از آن وجود واجب ازلی و ابدی است و در حقیقت همه چیز مظهر جلال و جمال او هست. از این رو شاعر عارف عامی بابا طاهر همدانی سروده است: به دریا بنگرم دریا، اما با هدایت ادیان و راهنمایی اولیا و صالحان سریعتر می شود بدان واصل شد. اسرارآمیز و حکایت از آن دارد که خود ناشی از آن جهان معنوی است. طبیعتی بر می گردد. پیوستگی همه جهان هستی که انسان هم جزئی از اوست، نشان از وحدت جهان متکثری دارد که به جز به مدد تجربه عرفانی درک آن امکان پذیر نیست. مفاهیم ادیبوته در نشان از وجود قرابت دو دیدگاه در دریافت معرفت حقیقی. So this hamdili, empathy is spirituality در اصل.